نیروهای گروه موسوم به دولت اسلامی روزهای جمعه و شنبه وارد نقاط بیشتری از شهر کردنشین کوبانی در مرز ترکیه و سوریه شدند و مواضع بیشتری از پیشمرگه‌های کرد در داخل و اطراف شهر را تصرف کردند. بنا به برخی گزارش‌ها شبه نظامیان داعش به جز یک بخش از کوبانی بقیه شهر را به محاصره خود درآوردند. به گفته یک مقام سازمان ملل متحد بین 500 تا 700 نفر از غیر نظامیان در کوبانی ماندند و در صورت سقوط شهر به دست داعش بیم آن می‌رود که قتل عامی صورت گیرد. در مرز ترکیه و سوریه گروهی از کردهای ترکیه تجمع کرده و نسبت به بی‌تفاوتی و بی‌عملی دولت ترکیه نسبت به سرنوشت کوبانی اعتراض کردند. یک شهروند کرد ترکیه میگوید اینکه ترکیه ساکت ایستاده بسیار بدتر است. ما این را میدانیم. در هر گوشه از اطراف ترکیه جنگ است. مردم کشته میشوند، مغازه ها سوزانده و خودروها به آتش کشیده میشوند. در استانبول نیز تظاهرات اعتراضی علیه سیاست رجب طیب اردوغان در قبال سرنوشت کوبانی ادامه دارد. از سوی دیگر رجب طیب اردوغان در گرد همایی جمعی از مردم در ترابوزان بر این نکته تاکید کرد که ترکیه در سیاست داخلی و خارجی خود بر اساس خشونت آفرینی تروریست‌ها و تفرقه افکنان تصمیم نخواهد گرفت. او در این زمینه گفت هر دو گروه تروریست‌ها و تفرقه اندازان عروسکند و کسانی که سرنخ این گروه‌ها در دستشان است باید آگاه باشند که ترکیه کشوری نیست که از اعتراض‌های خیابانی تأثیر بگیرد و جهت خود را تغییر دهد. روز شنبه گروهی از کردهای مقیم آلمان نیز با تجمع در شهر دوسلدورف به سیاست دولت ترکیه در قبال کوبانی اعتراض کردند.